400 سال پیش در آلمان امروز یه آقای بود به نام نئاندر. آقای نئاندر مرد خدا، اهل طبیعت، از خوبهای کالوینیست که دوست داشت بره در طبیعت قدم بزنه. آدم دینی بود، هرچی هم در کوه و دشت و دره میدید براش ورقی بود از معرفت کردگار. یه جایی هم که زیاد میرفت و الهام میگرفت و شعر میگفت براش اینجا بود. یه دره قشنگی نزدیک دوسلدورف امروز میرفت و طبیعت رو میدید و از این شعرهایی میگفت که مثلا امروز هم در کلیساها همچنان میخونن. هم ایشون میرفت، هم هنرمندای دیگه، نقاشهای دیگه اینا میرفتن. ما اینجا میخوایم داستان نئاندرتالا رو بگیم. ربط این آقا به داستان ما چیه؟ هیچی واقعا، بجز اسمش. آقای نئاندر اسمش موند روی اون دره، یعنی اسم اون دره رو به احترام ایشون گذاشتن دره نئاندر یا نئاندرتال. ما هم همین جای داستان دیگه کارمون با این آقا تمام میشه، ولی کارمون با دره نئاندر تازه شروع میشه. کی بود این آقا؟ این آقا قرن 17 بود. بعد 200 سال بعد از ایشون تو همون دره یه روز یه سری کارگری داشتن تیشه میزدن سنگ در بیارن، یهو رسیدن به یه سری اسکلت و استخون جمجمه و اینا که یه خورده براشون عجیب بود. میدیدن یه چیزی که انگار آدمه ولی کش اومده، مثلا یه جاهایش یه چونه مثلا انگار نداره، یا یه جوریه. خلاصه کی 1856 زمان مثلا ناصرالدین شاه، اگه بخوایم بدونیم کی میشه، چند سال بعد از قتل امیرکبیر، اون دوره زمانی. استخونا رو پیدا کردن و گفتن این اسکلت کیه کی نیست. گفتن که احتمالاً این از سربازای روسه، از سربازای کازاکه که تو لشکر روسیه بودن، تو ارتش روسیه بودن، آمدن گذاشته بودن پشت سپاه ناپلئون اینا. اینم احتمالاً با اونا بوده، زخمی شده، راه گم کرده، پناه آورده گوشه این غار تو این دره، بعدش هم اینجا مونده تا مرده. ولی یه دانشمندای اینو قبول نکردن، از جمله یک محقق و معلم خیلی پیگیری. گفت این جمجمه‌اش که اینطوری فرق میکنه به خاطر ضربه و اینا نیست، مشکل جسمی نداشته. اینو من اصلا فکر میکنم که انسان نیست، از این انسانایی که ما میشناسیم و تا حالا دیدیم نیست. چند نفر از این فکرها کردن. یکیشون سال 1857 مقاله‌ای نوشت در ژورنال تخصصی زمان ناصرالدین شاه، در ژورنال تخصصی، که این اصلاً یک گونه دیگری از انسانه. ایشون اولین کسی بود که این ایده رو مطرح کرد و اسم این گونه تازه یافته شده رو هم از رو اسم همون دره‌ای که توش پیدا شده بود گذاشتن نئاندرتال، یعنی به این گونه تازه کشف شده گفتن هومو نئاندرتالوس، یا اونطوری که ما میگیم نئاندرتال. خیلی این داستان جالبیه و پر از نکته تازه بود برای من داستانش. اول ببینیم در چه دنیایی این حرفا اصلا مطرح شد. داریم میگیم 170 سال پیش، 1856. 3 سال هنوز مونده که داروین کتاب منشأ انواع رو منتشر بکنه. زمان خیلی مهمی از نظر علمی. حرفی که اینا دارن میزنن بعد از پیدا کردن استخونه یک پیشنهاد جدیدی داره میده. درباره چی؟ درباره اینکه انسان از کجا آمده، داستان ما از کجا شروع شده، داره حرف تازه‌ای میزنه. تا اون موقع حرف چیه؟ چیزی که باوری که بیشتر آدم‌ها دارن چیه؟ تاریخ انسان رو عملاً همون تاریخ کتاب مقدسی میدیدن، خیلی عقب‌تر از اون نمیبردن. حالا ولی کسایی داشتن صداشون رو بلند میکردن، مخصوصاً به پشتوانه این یافته‌های جدید، که نه، تاریخ انسان خیلی قدیمی‌تر از این حرفاست. و این کشفی که تو دره نئاندرتال شد خیلی‌ها رو رسون به اینجا که آها، انسان‌های اولیه‌ای هم بودن که اصلاً از خیلی نظرها شبیه ما بودن و در بعضی چیزا هم از ما متفاوت. حالا من دارم اصطلاحات انسان و اینا رو یه خورده نادقیق و شلخته استفاده میکنم، هم از بیسوادی، هم از این که فکر میکنم که دقت برای این کاری که داریم میکنیم کافیه. ولی حرف معلومه چیه دیگه، و معلوم هم هست که این کشف و ایده هایی که این محققین آورده بودن جلو موضوع مهمی بود در مناظره های علمی اون روزگار، که آیا ما یه گونه جانوری جدیدی پیدا کردیم یا اولین نمونه ها از انسان مدرن رو پیدا کردیم. حرفی هم نبود که همه قبول کنن، اصلا آدمایی بودن که اصلا نمیپذیرفتن
بودن. مهمترین دانشمند اون روز آلمان میگفتش که نه آقا نیاندرتال چیه، گونه جدید چیه، این یه انسانیه، یه مشکلی، گرفتاری، مریضی، چیزی داشته، خود دفرمه شده. منتها کم کم این ایده ها رفت کنار. اون چیزی که بیشتر اعتبار گرفت و پذیرفته شد این بود که این مال گونه ای از گونه های اولیه انسان مدرنه، با شباهت های بسیار زیاد با ما و البته یک فرق های مهمی. یعنی چی این حرفا؟ همه این حرفا و ایده ها داره در چارچوب ایده کلی فرگشت مطرح میشه دیگه. اینکه انسان امروزی نتیجه فرایندیه به نام فرگشت که از حدود 7 میلیون سال پیش شروع شده و آمده تو این چند صد هزار سال آخر رسیده به چیزایی که دیگه شباهتشون به ما خیلی زیاد بوده، از جمله به نئاندرتالا. یعنی اونا هم مثل ما همین آخرای تاریخ بودن، منتها بعد اونها حذف شدن، همونطوری که خیلی گونه‌های دیگر هم که کمتر و بیشتر شبیه ما بودن منقرض شدن و ما شدیم تنها گونه انسان که باقی مانده روی زمین. بعد وقتی که ذهن‌ها به این ایده باز شد، رفتن سراغ یه سری چیزایی که قبلا پیدا کرده بودن در بلژیک، در انگلستان، بعدن اصلا جاهای دیگه، دیدن که اونا هم شبیه همینا از گونه اینا بودن، نئاندرتال بودن، ولی اون موقع اینا رو اینطوری طبقه بندی نکردن. یعنی اونی که نزدیک دوسلدورف پیدا شد اولین نئاندرتال کشف شده نبود، ولی اولین چیزی بود که به عنوان نئاندرتال شناسایی شد در نیمه دوم قرن 19، کمتر از 200 سال پیش، وقتی که هنوز اسکلتای انسان‌های اولیه در آفریقا هم مثلا کشف نشده. تصویر دانشمندای اون موقع از تاریخ انسان خیلی ناقص بوده، ولی حالا داشتن تئوری پردازی می‌کردن، بعضیا برای داستان کامل، و تو اون تصویر کلی که داشتن یه حلقه هایی از این زنجیر طولانی هیچ شاهدی براش نیست، فقط تئوری اون موقع. و وقتی که مثلا یک بقایای اینطوری پیدا میشه، برای بعضی از اون حلقه ها، برای بعضی از تئوریایی که هست، یک شاهدی هم پیدا میشه. بعد شد نوبت فکر کردن و تصور کردن و تئوری پردازی درباره این گونه تازه پیدا شده، درباره نئاندرتال ها. یه سوالای اینجا میاد که حالا سوالایی که خیلی‌هاش تو ذهن منم بود دیگه، که اینا چی بودن؟ اینا چه شکلی بودن؟ اینا چی کار میکردن؟ چی شد منقرض شدن؟ چه شباهتایی با ما داشتن؟ چه فرقایی با ما میکردن؟ و این تصویر ما از اینها در این 170 سال خیلی تغییر کرده، نه فقط به خاطر اینکه چیزای جدید پیدا شده که اون هست، و حتی نه فقط به خاطر اینکه روش‌های جدیدی آمده که همون چیزایی که قبلا پیدا کردن دوباره میرن و دوباره آزمایش میکنن، روش ازش اطلاعات در میارن، اینم هست. ولی از اون جالبتر این که با همون دیده ها، با همون چیزایی که قبلا پیدا کردن و حتی با همون ابزاری که قبلا هم در اختیار بوده، چون بعضی جاها نگاه ما عوض شده، از همونا اطلاعات جدید میگیریم. یعنی چی؟ اولین تصویری که درست کردن، کشیدن از اینکه نئاندرتالا احتمالاً این شکلی بودن، خیلی با تصویری که ما امروز ازشون داریم فرق میکرد. و نگاهی که اون موقع داشتن خیلی هم برتری نژادی و اینها توش بود. یعنی اینطوری بود که خب حتما اونا از نظر فرهنگی از انسان امروزی از ما پایین‌تر بودن، حتما لوزر بودن، خنگ بودن که منقرض شدن دیگه. تا جایی که ما اصلا نئاندرتالو فوشش میکردیم یا هنوزم شاید استفاده میکنیم، میگیم مثلا یارو چه نئاندرتالیه. این درست نیست، این نگاه درستی نیست، از جمله به خاطر اینکه گفتن اینطوری گفتن خودش باعث گمراهی میشه، باعث اشتباه میشه. چون شما وقتی فکر کنی نئاندرتالا نمیتونستن مثلا ابزار درست کنن چون خنگ بودن، نمیتونستن هنر داشته باشن چون انقدی پیچیده ذهنشون کار نمیکرده، اون وقتی نشونه های از این چیزها رو پیدا کنی یه جایی، اتوماتیک میگی که خب این که کار نئاندرتالا نیست، که کار مثلا هوموساپین هاست. در حالی که اگه ذهنت به این امکان باز باشه، میتونی نشونه پیدا کنی از چیزایی که یکی عمدن ساخته، یعنی تصادفی ساخته نشده، با اراده درست شده و کارکردی هم نداشته، کاری نمیخواسته باهاش بکنه، و اینو میدونی در جایی داری پیدا میکنی که بقایای نئاندرتالا رو پیدا کردی. حالا اسم اینو بذار آرت، بذار هنر، یا بذار هر چیز دیگه. یه چیزیه که یه کسی با اراده ساخته و کارکردی هم براش نداشته، فقط دوست داشته درست کرده دیگه. هنره دیگه. وقتی ذهنت باز باشه که نئاندرتالا هم یه همچین چیزایی داشتن، این رو هم میذاری به حساب اونها. از این گذشته الان اصلا اینطوری نیست که همه دانشمندا قبول داشته باشن که ما از اونها بالاتر و بهتر بودیم. دقیق ترش اینه که میگن اصلا این نگاه بالاتر و پایینتر و اینا نگاه غلطیه. ما وقتی مثلا میگیم ما از اونها بالاتریم، یعنی داریم عملاً میگیم که
کل این فرایند فرگشت و اینا هدفش این بوده که برسه به ما درست بشیم، موجودات عالی، ما دیگه تهشیم. در حالی که اینطوری نیست دیگه. این نگاه نیست که هر کی مثل ما نیست یعنی نرسیده، نشده، موفق نشده. اینطوری فکر نمی‌کنن. الان بسیاری از دانشمندان اینو قبول ندارن. میگن که اصلا در مقیاس تاریخی ما تازه واردیم. درسته که الان خیلی زیادیم، الان پخش شدیم در زمین و اینا، یعنی بله موفق بودیم تا اینجا، ولی فعلا این موفقیت کوتاه مدته. ما آیا میتونیم در دراز مدت هم موفق باشیم یا نه؟ نمیدونیم. واقعا با وضعیت امروزی کره زمین چقدر میشه مطمئن بود که چند 10,000 سال دیگه هم ما همینقدر که امروز موفق به نظر میایم موفق باشیم؟ هومو ارکتوس ها 1.5 میلیون سال دوام آوردن. ما خیلی مونده بخوایم برسیم به اون حد از موفقیت. تا اینجا خوب آمدیم، ولی این لزوماً به این معنی نیست که بقیه راه رو هم خوب میریم. تازه اگه مطمئن باشیم که تا اینجا رو خوب آمدیم. خلاصه اینکه معیار موفقیت باید دقیق‌تر تعریف بشه. حرف دقیق‌تر اینه که بگیم که نئاندرتال‌ها هم مثل هوموساپین ها یک شکلی از انسان بودن. این گونه ما راه‌های مختلفی رو رفته، آزمایش‌های متفاوتی کرده. یکیش یه مسیرش مسیر اونا بوده، یه مسیرش هم مسیر ما بوده. تازه مسیرهای دیگه هم هست که تو این ویدیو موضوع ما نیست. بین اینا ما اون تجربه‌ای بودیم که تا اینجا دوام آوردیم و رسیدیم به این مرحله. بقیه باطل شدن. این وسط این که حالا ما یعنی چی و انسان چیه و اینا خودش با سوالای مهمیه. مثلا انسان به شکل بدن برمیگرده، به اندازه مغز برمیگرده، به تکنولوژی داشتن برمیگرده. بعضیا میگن فقط هوموساپین ها انسان هستن، نئاندرتالا انسان تعریف نمیشن. بعضیا تعریف انسان رو بازتر میگیرن، نئاندرتالا رو هم توش میبینن، میگن اونها هم یه جور هیومن هستن که حالا البته دیگه حضور فیزیکی ندارن دیگه. 40,000 سال پیش دیگه اینها منقرض شدن، حضور فیزیکی ندارن ولی در دی ان ای ما هستن. اینم نکته خیلی جالبیه. در بیشتر آدمای دنیا چند درصدی ژن نئاندرتال هم هست. چند تا سوال ولی احتمالاً تو ذهن شما آمده. برای من این سوال ها هست که خب اینا چه ربطی به ما دارن؟ چه چیزایی از ما شبیه ایناست؟ ما میگیم ما ادامه هوموساپین ها هستیم، اینا چیاشون با ما شبیه، چیاشون فرق میکنه؟ با هم روی زمین بودیم؟ اگه بودیم چی کار کردیم؟ چی شده که اینا نیستن؟ ما کاری کردیم که نیستن؟ خودشون نتونستن؟ درباره اینا چقدر میدونیم؟ چقدر میشه اصلا دونست؟ یه خورده درباره اینا صحبت کنیم. هوموساپین ها و نئاندرتالا از نظر فیزیکی و ظاهری شبیه هم هستن و میلیون ها سال پیش ریشه مشترکی هم داشتن. همه در آفریقا بودن، منتها بعد اینها آمدن در اروپا، ولی انقدی موجودات متفاوتی نبودن از هوموساپین ها. در مقایسه با انسان های اولیه در آفریقا واقعا تفاوت زیاد نیست. حتی از نظر چیزایی که دارن و ابزار و روش کار و اینا هم در آفریقا که هستن حداقل تفاوت چشمگیر نیست بین نئاندرتال ها و هوموساپین ها. الان هم که پیدا میکنن فسیل هاشونو شبیه. مغز بزرگ داشتن، اینا هم دماغ خیلی بزرگی داشتن. حالا این یه خورده متفاوتشون میکنه و یه سری چیزایی که نگاهشون میکنن میگن که نه این نئاندرتاله، مثلا مال 300,000 سال پیشه یا مال 400,000 سال پیشه. مخصوصا جمجمه تفاوت انگار مشخصه. ولی اگر همون نئاندرتال رو با انسان اروپایی امروز مقایسه بکنی، یه تفاوت ظاهری میبینیم که نئاندرتالا کوتاه‌ترن، پهن‌ترن، یه خورده عضلانی‌ترن، بالاتنه مخصوصا قویه. چقدر مو داشتن و اینا رو درست نمیدونیم. یه جاهایی خیلی شبیه انسان نشون میدن. توی موزه دوسلدورف، تو موزه تاریخ طبیعی لندن اینا یه نمونه‌هایی دارن و درست میکنن، نشونمون میدن که چقدر نئاندرتال مثلا شبیه انسان مدرن میتونست باشه. این باز یه چیزی بود که تو تصویر ذهنی من فکر می‌کردم موجودات کوتاه خمیده پشت خیلی پرمویی بودن، ولی واقعیت اینه که اینطوری نیست، شبیه‌ترن به ما. و البته زندگی خیلی فیزیکی داشتن، بر همین هم میگیم بالاتنه، خیلی عضلانی داشتن، زندگی فیزیکی داشتن، شکارشون رو باهاش گلاویز می‌شدن، از نزدیک خیلی مبارزه می‌کردن. عمرشون کوتاه بوده نسبتا، مثلا 30 ساله دیگه خیلی پیر می‌شده. از این نظرم فکر نمی‌کنم خیلی متفاوت بودن با هوموساپین ها. گوشتخوار بودن، ممکنه که در رأس هرم گوشتخواران هم بوده باشن. مثلا اینا اینجا میگن که تو دندوناشون میگن ایزوتوپ نیتروژن مثلا زیاد بوده. اینا من حالا اینا رو درست نمیدونم. آتیش هم که خب از قبلا کشف شده بوده. رژیم غذایی اینا پر از گوشت بوده، چربی داشته، یه چیزایی رو از شکار پخته میخوردن، یه چیزایی رو خام میخوردن. میدونستن چه حیوانی خوش گوشت غذای بیشتری میده، چه فصلی از کجا میاد میره، کجا آب میخوره، کجا میشه شکارش کرد و میرفتن تیمی شکار میکردن. چون با اون جثه کوچیک میرفتن حیوانای خیلی بزرگی شکار میکردن، حیوانای
حیوانای خیلی خیلی بزرگتر از خودشون رو شکار میکردن. حتما زبانی داشتن برای اینکه با هم ارتباط بگیرن، نقشه بکشن، همکاری بکنن. اگر نداشتن نمیتونستن برن یه حیوان به این گندگی رو بگیرن. ابزار بلد بودن درست کنن. ابداع و نوآوری به اندازه انسان نداشتن. دوره‌های طولانی دارن که مثلا از یه سری ابزار دارن استفاده میکنن، آپگرید نمیکنن، بهترش نمیکنن. حتی الان باستانشناسا میگن ما میدونیم ابزارشون رو چطوری میساختن، اول چیکار میکردن، بعد چیکار میکردن. نشانه‌های از این وجود داره که همدیگه رو میخوردن. حالا باز کیو میخوردن نمیدونیم واقعا. از سر محبت میخوردن، مثلا یکی میمرده دوستش داشتن میخوردن، یا اینکه دشمن رو میپختن میخوردن، یا اینکه اصلا نه مثلا از گرسنگی پناه میبردن بخوردن همدیگه. اینا سوالایی که دقیق جوابش رو نمیدونیم. چیاشون با ما فرق میکنه، یعنی از کی خطمون از هم جدا شده، آخرین نیای مشترک ما با اینا کی بوده رو دقیقاً نمیدونیم. میدونیم چند صد هزار سال پیش بوده، ولی بوده. بعد راهمون جدا شده به این معنی که ما موندیم آفریقا، اینها آمدن به سمت آسیا و اروپا. چه مدتی؟ این بستگی داره که شما از کدوم دانشمند بپرسی، یعنی گفتگو هست دربارش. ولی جایی که دربارش گفتگو نیست اینه که حدود 40,000 سال پیش که اجداد ما را افتادن از آفریقا آمدن به سمت اوراسیا، کم و بیش همون موقع ها دیگه نئاندرتالا کم کم اثری ازشون نیست، یعنی منقرض شدن. یعنی یک زمانی همزمان در اوراسیا هم نئاندرتالا بودن هم هوموساپین ها بودن. یه منطقه هایی هست که نشانه هایی هست که اینا همزمان هر دو گونه توش بودن. روی این نقشه میتونیم ببینیم این نارنجی ها جایی که هوموساپین ها بودن، سبزا جایی که نئاندرتالا بودن. اون نواره وسط فکر کنم حرف این نقشه اینه که جاهایی که نشانه هایی داریم که هر دو بودن. اون نقطه هم دارن سایت هایی رو نشون میدن که بقایای هر کدوم پیدا شدن و احتمالاً مسیر حرکتشون هم از غرب به شرق بوده دیگه. 30 سال پیش مثلا میگفتن اون چیزی که ما رو از نئاندرتالا جدا میکنه اینه که انسان مدرن اولیه هنر داشته، تو غار نقاشی میکرده. ولی الان باز تو همین سایت ها جاهایی پیدا میشه که شواهدی داره که نه، اینها هم داشتن. در اروپا نقاشی‌های روی غار پیدا میشه که به نظر میرسه کار نئاندرتال هاست. یه چیزایی پیدا میشه که سنگای تزئینی جواهرات مثلا انگار براشون. حتی به نظر میرسه که مرده هاشون رو دفن میکردن، حالا یا به دلایل بهداشتی دفن میکردن یا چون یه فکرایی برای بعد از مرگ داشتن. به اون خاطر یه جاهایی که اصلا احتمالاً قبرستون بوده در کردستان پیدا شد چند دهه پیش. زبان گفتیم احتمالاً داشتن به خاطر شرایط زندگیشون و حیوانای سختی که شکار میکردن. اینکه زبانه چقدر پیچیده بوده، مثلا زمان داشته، مفاهیم انتزاعی میتونستن بگن یا نه، این باز یه چیزیه که دقیقاً نمیدونیم. یه چیز بامزه هم تو سایت BBC بود، یه نمونه‌ای بود که صداشون دقیقاً چطوری بوده. حالا یه تلاشایی هست که صداشون رو بازسازی بکنن، ولی دقیقاً مثلا صداشون چطوری بوده رو طبعاً نمیدونیم. And again. و البته حواسمون هم هست مسیر علم خطی نیست دیگه. اینطوری نیست که یه چیزایی مطرح بشه درست بشه بعد مثلا هی بیشتر و بیشتر و بیشتر بدونیم. اینطوری نیست. یه چیزایی پیدا میشه، تئوریای مطرح میشه، خیلی هم ممکنه سر و صدا کنه بعدن رد بشه. درباره نئاندرتالا هم اینطوری شد. دهه 1960 قبرستانی که گفتم در کردستان پیدا شد، یه مدتی به اشتباه میگفتن تو اون قبرستون یه چیزایی پیدا کرده بودن که نشون میده اینا گل میذاشتن سر قبر مرده. کتاب نوشتن دربارش، خیلی موضوع مهمی شد. بعدن معلوم شد که اساساً حرف اشتباهی بوده. ولی حدس ما اینه که نئاندرتال ها فرهنگ داشتن، کالچر داشتن، یه داستانهایی به هم میگفتن و منتقل میکردن، با خودشون میآوردن جلو. یعنی به این معنا یه تاریخی داشتن. لباس داشتن احتمالاً برای اینکه حالا در دوره‌های سرد بتونن دووم بیارن. لباس داشتن، هم برای اینکه یه ابزارای انگار داشتن که واسه کندن پوست حیوان بوده. یعنی ما مدرک مستقیم نداریم ولی به نظر میرسه که یه چیزی شبیه لباس داشتن. سرپناهایی داشتن، یه سازه‌هایی دیدن اینا درست کردن. جالبه در عمق چند صد متری در یک غار عمیقی رفتن پایین، یه سازه سنگی درست کردن. هم ابزار داشتن هم آتیش داشتن که تو تاریکی تونستن انقدر برن جلو و کار کنن و هی اینا رو نگاه میکنن، توش تئوری پردازی میکنن دیگه. خیلی چیز هست که نمیدونیم دربارشون. همین جایی که میگم تو غار رفتن، مثلا از سرما رفتن از یه چیزی در امان باشن، پناه گرفتن اونجا،
یا اینکه نه مثلا واسه مراسمی چیزی رفتن اونجا، واسه یه آیینی رفتن اونجا و برای هر کدوم اینا نشانه هایی هست که بشه توضیحش داد و هر کدومش که باشه یه دریچه تازه‌ای باز میکنه دیگه. ولی کل حرف اینه که شباهت های اینطوری زیاد به ما دارن، اما ما خب هم خوش شانس‌تر بودیم، هم مهارت ها و رفتارهایی که پیدا کردیم بیشتر به کار دوام آوردنمون آمدن و ما دوام آوردیم. بعدم اینکه اینا در اروپا بودن که شرایط اقلیمی هر چند هزار سال تغییرات شدیدی میکرده. ما اجدادمون در آفریقا بودن، شرایط براشون یا اینا برای شرایط در واقع مهیاتر بودن. نئاندرتالا خیلی فرصت نکردن ولی زیاد بشن. اون موقعی هم که بودن در اوراسیا بودن خیلی پراکنده بودن، همشون از سرتاسر دنیا جمع می‌کردی احتمالاً یه دونه استادیومو پر نمی‌کردن. تنوع ژنتیکیشون هم کم بود، یعنی به جز تعداد کم تنوع ژنتیکیشون هم کم بود، یعنی گونه در معرض خطری بودن خودشون که حالا انسان مدرن هم سر و کله‌اش از آفریقا پیدا شد و آمد و اینا دیگه نتونستن دوام بیارن. دقیق نمیدونیم چی شد. ما میدونیم تو این از 400,000 سال تا 40,000 سال پیش که نئاندرتالا در اروپا بودن، هوموساپین ها هم چند بار تلاش میکنن به اروپا بیان ولی نمیتونن. حالا یا تعدادشون کمتر از نئاندرتالا یا هرچی نمیتونن. ولی از 40,000 سال پیش این تعادله به هم میخوره. انسان مدرن از آفریقا میرسه به اروپا، یه جاهای قاطی میشه با نئاندرتالا، یعنی در هم‌آمیزش دارن و بعد کم کم نئاندرتالا میرن به سمت انقراض. اینا بخشایی که هنوز اطلاعات دربارش کمه و همچنان دانشمندان در حال گمان زنی و اینا هستن. در آمیزش رو میدونیم که داشتن. اوایل یه تصویر میداره از نئاندرتالا که اینا وحشی بودن و اینا اون سویه تاریک انسان بودن و اینا، ولی این تصویر یه خورده شک آمد بعدن توش. تو این 140 سال میگم نظر غالب چند بار عوض شده، احتمالاً یعنی دوست داریم که فکر کنیم حداقل بهتر شده و کاملتر شده. الان ایده اینه که از نظر اینکه رفتار اینا چقدر پیچیدگی داشته 100 و 200 هزار سال پیش بین نئاندرتالا و ما فرق زیادی نبوده. مغزشون یه خورده از ما بزرگتر بوده و اونها هم در زندگی که میکردن خیلی موفق بودن. چقدر از اینا بقایا پیدا شده و کجاها پیدا شده؟ هم گفتیم قبل از اون کشف دوسلدورف، هم بعد از اون خیلی پیدا شد در بلژیک، فرانسه، کرواسی، بعداً در خاورمیانه، ازبکستان تا سیبری بقایایی از فسیل‌های نئاندرتالا پیدا شد. با این تیکه تیکه هایی که پیدا شده الان میگن ما از 1000 تا نئاندرتال مختلف یه تکه هایی پیدا کردیم که در اون بازه چند صد هزار ساله اینها جاهای مختلف زمین زندگی میکردن. با شواهدی که داریم و تحلیل های دی ان ای که میگن از سیبری در شرق تا بریتانیا و ولز در غرب رفتن آثارشون رو دیدن، میگن که اینا اینجاها بودن، یعنی انقدر گسترده در زمین بودن. و خب یه سوال جالب میشه این که اینا از چه مسیری رفتن تا ازبکستان و سیبری و اینا دیگه. و یه نشانه هایی که احتمالاً برای ما جالبش میکنه اینه که اینا دیگه و یه نشانات ایران بوده، از شمال ایران امروز، از جنوب دریای کاسپین. میگن برای اینکه مسیرشون رو پیدا کنیم اینه که باید ببینیم کجاها نوسانات اقلیمی کمتر بوده، محیط برای گیاهان و جانوران پایدارتر بوده. از این نظر میگن یه گزینه انگار جنوب دریای کاسپین بوده که اون موقع مرطوب بوده، معتدل بوده و مسیر و پناهگاه مناسبی برای اینها بوده. حتی یه گمانه‌هایی هست که این گذرگاه نیمروز در کوههای البرز جایی بوده که گونه‌های مختلف نئاندرتال‌ها و گونه ما با هم تلاقی‌های فیزیکی و فرهنگی داشتن. تو منابع لینک هست، بیشترم خواستید بخونید. یه سری از این چیزا رو من اصلا از تحقیقات و یافته‌های محققین ایرانی خوندم. آقای سامان حیدری گوران، خانم الهام قصیدیان، اینا لینک‌های فارسی هم هست که در توضیحات میتونید پیدا کنید و بخونید. ولی با اینکه موضوع تخصصیه، برای من غیر متخصصم سوالهای جالب هست. اینکه چی شد که اینا منقرض شدن؟ با یه جنگی مثلا هوموساپینا شکستشون دادن، بیماری اومد که اینا بهش ایمن نبودن، چی بود قصه؟ یه کتابی تو پادکست بی پلاس داشتیم، بقای دوستانه ترین، نویسنده‌هاش میگفتن که ما باقی موندیم چون دوستانه تر رفتار کردیم. ما تو گروه‌هایی بودیم و تو اون گروه‌ها تونستیم با هم کنار بیایم. خیلی حرف جالبی میزدن، میگفتن راز این که انسان بقا پیدا کرده اینه که تونستیم کاری کنیم که همش به هم نپریم، ندریم همش هم دیگر رو، و در نتیجه تونستیم جامعه های بزرگتری بسازیم، خشونت رو کم کنیم توی جامعه خودمون. شاید این یه کاریه که مثلا نئاندرتالا نتونستن بکنن، شاید هم نه، شاید هم ما با زور تونستیم مثلا اینا رو همه رو بکشیم و حذفشون بکنیم. شواهدی هست که نشون میده واقعا ما چند ده هزار سال البته همزمان زندگی کردیم و یه مقداری اینو میبره زیر سوال که مثلا انسان‌ها
شکست دادن اونا رو و حذفشون کردن. حذف فیزیکی دیگه، البته گفتیم ژنتیکی که هنوز هستن، در ما هستن هنوز. این انقراضشون رو هم الان اصلا میگن که احتمالاً چیز یه دفعه‌ای نبوده، اصلا بیشتر از این که شاید نتیجه اتفاق و جنگ و درگیری و بیماری یهویی و اینا باشه، نتیجه کاهش نرخ جمعیتشونه. در طی چند قرن نرخ تولد از مرگ و میر عقب افتاده، انقدری که مردن بهشون اضافه نشدن و تمام شدن. یه طوری که وقتی انسان مدرن رسیده این طرف، کلا نئاندرتال زیادی باقی نمونده. یعنی شاید اصلا دلیل این که ما چرا دوام آوردیم اونا نیاوردن به این برنگرده که ما باهوشتر بودیم. شاید مسئله واقعا تعداد بوده. تعداد بیشتر ما باعث نوآوری بیشتر و سریعتر شده و این باعث دوام آوردن ما شده. خیلی داستان‌های مختلفی واقعا میتونه داشته باشه و اون چیزی که نمیدونیم خیلی زیاده. ولی اون چیزی هم که میدونیم نسبت به 50 سال و 100 سال و 150 سال پیش خب خیلی بیشتره. این وسط یه سری سوالای جالب و اخلاقی ذهنی هم مطرح میشه دیگه. یه برنامه‌ای بود ایشون تعریف میکرد، میگفت در هاروارد یه برنامه‌ای هست، حرفش هست که میخوان نئاندرتالا رو به دنیا برگردونن. جنش شناسایی شده، از این داستانه عجیب غریبه، میدونن چی بوده، چطوری بوده. حالا یه حرفایی هست که بریم روش کار کنیم، مثلا یه پسر نئاندرتالی رو درست کنیم اصطلاحاً. بعد خب سوالی میشه که حالا درستش کردیم چه کارش کنیم؟ برش گردونیم به این دنیا، بذاریمش بره مدرسه، یعنی آدمه مثل بچه آدمه، یا اینکه مثلا بذاریمش باغ وحش مردم برن تماشاش کنن چون که مثلا به حیونا نزدیک‌تره؟ خیلی سوال اخلاقی پیش میاد که از نظر اخلاقی اصلا از کجا نئاندرتال با انسان برابر میشه؟ کاری رو که با آدما نمیتونیم بکنیم با اونم نباید بکنیم. چقدر تفاوت لازمه که بشه مثلا نئاندرتال یا موجود دیگری رو گذاشت توی باغ وحش؟ چون درد و رنج رو که احساس میکنه. اگه فرضیات درست باشه احتمالاً دیر یا زود حرف میتونه بزنه، میتونه بگه که مثلا درد داره، رنج داره، اذیت میشه. چنین چیزی رو خب تو قفس که نمیشه گذاشت. میدونی سوالای جالبی پیش میاد واقعا. و بعد ممکنه که این سوالا رو بگیریم تعمیمش بدیم به کاری که با حیوانات هم میکنیم و اونجا هم باز به بنیانهای تازه‌ای برسیم یا به ایده‌های تازه اخلاقی برسیم. چرا مهمه که این چیزها رو بدونیم واقعا؟ این ممکنه که برای شما سوال بیاد، ما اینجا معمولا ویدیوی اینطوری نداریم، ولی چرا من فکر میکنم من دوست دارم این چیزها رو بدونم؟ ما میدونیم که علم داره پیشرفت میکنه، معمولا هم پیشرفت علمو داریم همراه میدونیم با کشف‌ها و اختراع‌هایی برای آینده، برای دنیایی که هنوز نیامده. ولی پیشرفت علم رو به گذشته هم داره یه پنجره‌هایی برامون باز میکنه دیگه. یعنی کمک میکنه درباره تاریخ گذشته، تاریخ دهه‌ها، صدها و هزاران سال پیش، صدها هزار سال پیش هم بیشتر بفهمیم. یه چیزی امروز پیدا می‌کنیم درباره‌اش 100 تا سوال داریم، با امکانات امروز 10 تاشو میتونیم جواب بدیم. 10 سال دیگه که تکنولوژی پیشرفت کرد ممکنه بتونیم 20 تا سوال دیگر رو هم جواب بدیم. از اون مهمتر اصلا ممکنه 30 تا سوال جدید برامون درست بکنه. هی عمقش و دامنه اون چیزی که میدونیم از این دنیا بیشتر بشه. خیلی از این چیزایی که تو این یک قرن اخیر درباره نئاندرتالا فهمیدیم و اینطوری فهمیدن که رفتن سراغ چیزایی که قبلا کشف شده بود، این بار با تکنولوژی جدید یا حتی گاهی فقط با یه ذهن بازتر، و اون وقت ازش چیزای جدید یاد گرفتن. وقتی متخصصای ژنتیک شروع کردن دی ان ای توی یافته‌های باستان شناسی رو نگاه کردن، دیگه اطلاعات خیلی جالبی در اومد. از جمله همین که گفتم هوموساپین ها و نئاندرتالا در هم آمیزش داشتن، جفتگیری کردن با هم یه جاهایی، و در نتیجه امروز 40,000 سال بعد از اینکه آخرین نئاندرتال احتمالاً پاش روی زمین بوده، بسیاری از ما ممکنه چند درصد تا 4% ژن نئاندرتال داشته باشیم. تو این گفتگوی بسیار جالب که برنده های نوبل 2022 نشستن دور میز دارن با هم حرف میزنن، خانمی که نوبل شیمی برده از اون دانشمندی که رو نئاندرتالا کار کرده، از جمله روی اونها تحقیقات ژنتیک کرده، میپرسه که من 2% ژن نئاندرتال دارم، باید بهش افتخار کنم یا نه؟ Neanderthals don't often have a very good reputation, so to say. But I do think that is changing. سوال جالبیه دیگه. حالا خود برنامه و اینا که واقعا فوق‌العاده است پیشنهاد میکنم ببینید، ولی سوال جالبیه واقعا و داره به این اشاره میکنه یه گروه‌هایی بودن که توشون نئاندرتال و هوموساپین کنار هم بودن قرن‌ها، اینطوری که بعضیا میگن. حالا این در هم آمیزش‌ها اتفاقی رندومه یا مثلا حتی بیشتر بعضیا میگن ممکنه حالت تجاوز داشته باشه. در این زمینه کمتر از این میدونیم که الان بتونیم نتیجه قطعی بگیریم. و البته اینجا هم باز نکته‌های ظریفی هست. فهم ما
از اینها به شکل عجیبی متأثر از وضعیت سیاسی و اجتماعی امروزمون. بعضیا میگن که بگی نئاندرتالا یه نژاد دیگه هستن نژادگراییه، ریسیسمه. ما داریم یه تفاوت‌هایی رو میکنیم اساس اینکه یه گروهی رو از آدم‌ها جدا کنیم، بعد ما همین کارو ممکنه با یه سری ویژگی‌های دیگه هم بکنیم. اینا بحث‌های بسیار مهم و حساسیه که موضوع ما نیست. ولی کلا موضوع از این چیزایی که من دربارش خیلی کم میدونستم و به نظرم خوب نبود، انقدر بیخبری جالب نبود. الان خوشحالم که یه کمی دید بهش پیدا کردم و کنجکاوم هستم که بیشتر بدونم. امیدوارم هستم که چیز غلطی نگفته باشم. شما اگر متخصصین، متوجه اشتباهی شدید، لطفاً کامنت بذارید که با هم یاد بگیریم. مرسی.